آیا شما هم جز اون دسته از افرادی هستید که فکر میکنید در زندگی شخصیتون موکل یا خادمین وراثتی وجود داره و یا شاید برای جواب گرفتن از این سوال، برای اینکه بدونید پاسخ این سوالتون چیست و شاید زندگیتون رو مختل کرده، به در این ساحر، به در خانه آن فالگیر و مراجعه کردید. امروز با من همراه باشید تا در این برنامه برای شما یک سری مطالب رو و یک سری اسرار رو باز بکنم، شاید که به شما کمک مؤثری بتونه بکنه در این که بتونید بفهمید که آیا موکل یا خادم وراثتی دارید یا خیر. با نام و یاد دادار پایدار و با درود و عرض ادب به پیشگاه شما گرامیان همراهان کانال، امیدوارم در هر کجایی که هستید بدور از کژی و کاستی و همراه با تندرستی باشید. یک مطلب رو بارهای بار به شما عزیزان تکرار کردم برای اینکه بتونید به درجات بالا در زندگیتون برسید و نور خداوند در زندگیتون حاکم باشه. یادتون نره به پدر مادرتون احترام بگذارید. عزیزان، شاید در زندگی شما هم اتفاق افتاده. خیلی از عزیزان رو من در لااقل این 17-18 سالی که در علوم غریبه شایدم حالا 19 سال یا 18 سال میگذره بودم، از روز اول که نه، ولی خب سالهای ابتدایی که رد شد، حداقل میتونم بگم در این 10-12 سال خیلی عزیزان به این واسطه به من مراجعه کردن و از من خیلی سوال پرسیدن. آیا من خادم وراثتی دارم؟ خیلی چیزها میبینم، خیلی چیزها متوجه میشم، خیلی چیزها در زندگی من اتفاق میفته. از قدیم به ما گفتن شما تو خونتون این مطلب هست. از قدیم به ما گفتن شما خادم دارید. از قدیم به ما گفتن شما مثلا دعانویس هست در طایفتون و همه شما خادم دارید. مثلا از قدیم خوابی که میدیدیم همه ما این خوابها راست بود و هزاران سوال دیگه و هزاران مطلب دیگه. و اینکه خیلی ها میان سوال میکنن که بله من خیلی چیزها رو متوجه میشم، آیا من موکل دارم؟ اول عزیزان باید بدونیم موکل چه هست. من در برنامه موکل چیست کامل مطلب موکل رو توضیح دادم، در مورد موکل صحبت کردم و توصیه میکنم حتما در انتهای همین برنامه اون برنامه رو ببینید چون بسیار به شما کمک میکنه. ولی خب یه توضیح اجمالی میدم. عزیزان، موکل یا آن موجودی که نامش رو بعد از عهد میگذارن موکل، شما عزیزان، دوستان، گرامیان، میشوید کسی که با او در ارتباط مستقیم عهدی است. یعنی با آن موجودی موکل گفته می شود که در یک عهدنامه شما نسبت به او وظیفه‌ای دارید و اون نسبتی به شما وظیفه‌ای داره. پس اولین چیزی که صورت مسئله رو پاک میکنه اینجا، البته عرض کردم توضیح دقیق و خیلی موشکافانه من در برنامه موکل کامل توضیح دادم این موجود چه هست، موجودیتش، و دیگه نمیخوام اینجا اتلاف وقت بکنم. فقط این رو بدانید عزیزان، صورت مسئله از همینجا تغییر میکنه. یعنی اینکه شما نسبت به او عهد دارید و او نسبت به شما. در اینجا اگر کسانی در زندگیشون خب فکر میکنن حتی یک موجودیتی هست در زندگیش و داره میره و اصلا به اون داره زندگی میکنه، آیا شما اون رو دیدید؟ آیا با او عهدی رد و بدل کردید؟ آیا او به شما چیزی گفت و در قبال اون چیزی که گفت چیزی از شما خواست؟ آیا به شما گفت مثلا فلان کار رو برای من بکن و من فلان چیز رو به شما میدم؟ یا آیا به شما گفت که من زمانی که شما بخواید برات حاضر میشم و اون چیزی که شما بخواید رو انجام میدم، اما باید این کار رو بکنی؟ آیا اینها رو در وهله اول از او شنیدید؟ خب پس وقتی اینها رو نشنیدید، عملاً موجودیت موکل، موجودی که به اون میگیم صفت موکلیت میدن، چه هست؟ در همینجا رد میشود، یعنی باطل میشود. پس عملاً اگر این موجود رو ندیدید، که 99% میتونم به جرئت قسم بخورم
عزیزانی که به ما مراجعه میکنن یا این برنامه رو میبینن این موجود و موجودیت رو ندیدن یا با اون عهد ندارن، حالا به هر واسطه ای به یه چیزی ظن و گمان کردند، حالا یه سری اتفاقات افتاده، یه ظن و گمانهایی دارند و به هدف این که اون موجود موکل هست. و متاسفانه من گله دارم از عزیزانی که استاد این کار هستن، استاد این راه هستن، به هر موجودی اسم موکل میگذارن، به هر موجودی که موجودیت داره میگن موکل. آخه عزیز من، شما که استاد این راه هستید، از شما بعیده به هر موجودیت شما بگید موکل. موکل حتی اگر که شما بتونید به او توکیل بخونید و اوش موکل شما بشه و توکیل پذیر باشه، تا زمانی که با او عهد و رد و بدل نکنید او موکل کسی دیگه شاید باشد در همون تیره، ولی موکل شما هنوز نشده است. چرا؟ به دلیل اینکه شما هنوز با او عهدی ندارید و هنوز عهد ما بین شما رد و بدل نشده، هنوز آن به اصطلاح گواهی استخدام یا اون به اصطلاح عهدنامه ما بین شما و او هنوز اجرایی نیست و هنوز مثلا مهر طاعتی ندارید، هنوز مهر استخدامی ندارید، هنوز عهدنامه ما بین شما و او وجود نداره. پس این رو باید بدونید. من گله‌مندم از هم اصطلاحاً کیشان، عزیزانی که استاد هستن و گرانقدر هستن. پس لطف بکنید تا اون زمانی که این موجودیت در قبال اون چیزی که به دیگران عهد نداده او رو موکل برای کسی ننامید. دیگران هم دوستانم از ما یاد میگیرن، حالا بنده که خیلی کم سوادم ولی از شما اساتید یاد میگیرن و من دیدم متاسفانه بارهای بار میان صحبت از موکل میکنن، بعد به اون میگید شما آیا تا حالا این رو دیدید؟ میگه خیر. وقتی میگن خیر یعنی این که هنوز با او عهدی نداره، پس همینجا بحث موکلیت رد میشه. اما شیفت میشه چی؟ روی خادم وراثتی. یعنی این مطلب میگرده روی خادم. بحث خادم فرق میکنه، بحث خادم تا موکل کلن فرق میکنه. حالا در ادامه من در مورد خادم وراثتی و اون اسراری که باید اصطلاحاً همراه داشته باشید و اصطلاحاً متوجه بشید مانند یک آچار براتون صحبت میکنم. تا اینجا رسیدیم عزیزان. اگر صلاح میدونید این کانال برای شما کانالی است که حالا یه بار علمی داره، هر چند اندک، برای اینکه حالا زحمات ما هم تا حدودی نعرق پیشونی ما به اصطلاح و این مطالبی در اختیار شما میگذاریم جبران بشه، زحمت بکشید حالا یا چند کامنت انگلیسی برای ما بگذارید عزیزان. از گذاشتن کامنت فارسی تا میتونید پرهیز بکنید و حتما اون گزینه عزیزان لایک رو بزنید، گزینه‌ای که پسندیدن نوشته، به دلیل اینکه الگوریتم یوتیوب متاسفانه نمیدونم علتش چیه با کانال‌های فارسی و فارسی زبان دچار مشکل شده. حتی اگر انگلیسی بلد نیستید یک کلمه اوکی هم بذارید یا های هم بذارید کافی هست و باعث میشه که این کانال در دسترس الگوریتم قرار بگیره و الگوریتم او رو حمایت کنه با زدن لایک، گذاشتن کامنت های انگلیسی. و همچنین عزیزان اگر عضو کانال نشدید خیلی خوشحال میشم که عضو کانال بشید و حتما این زنگوله کانال رو بزنید و بگذارید روی همه یا آل. اگر عزیزان هم دوست داشتن میتونن از گزینه همرسانی یا شیر کلیپ ها رو در برنامه مثل واتساپ، مثل اینستاگرام و تلگرام و بقیه برنامه میتونن انتشار بدن تا دیگران هم که این سوالات رو دارن و در به در دنبال این دعانویس و آن ساحر و اون فالگیر هستن بتونن از این نجات پیدا کنن. عزیزانی هم که در خارج هستن که همیشه عزیزانی مثل اکانت کاربری جناب سلطان، مثل بانو آزیتا، اکانت کاربری اوشن و جناب تاهای عزیز و بقیه عزیزان، آقا امید، بقیه عزیزانی که به این کانال کمک میکنن، دیگر عزیزان هم اگر لطف بکنن این کانال بالاخره راهش رو ادامه خواهد داد، هر چند اندک کمک بزرگی خواهد شد. سپاسگزارم از همراهی شما. بریم سراغ الباقی بحث. شما دوستان چند تا مطلب رو باید بدونید در قبال این که باید بدونید خادم وراثتی دارید یا نه. این که میگم خادم وراثتی، نگاه بکنید عزیزان، از قدیم میگن سیادت
یا کسانی که سید هستند اینها خدام دارند. حالا من با این بحث کار ندارم که حالا درست بودنش غلط بودنش و اینها، این کار ندارم، اما در برخی از مطالب این اتفاق میفته که اون فردی که حالا به هر ترتیب سید هست یا از یک طرف سیادت داره، امکان این که خادم در زندگی و وجود داشته باشه هست. چرا؟ برمیگرده به نسل‌های گذشته. یعنی شما در نسل‌های گذشته طرف میبینید کسی بوده، بزرگی بوده، کسی بود در علوم غریبه بزرگ، اصطلاحاً رتبه‌ای داشته، نامی داشته، هیبتی داشته و اینها، و خادم داشته، حالا موکل داشته، خادم داشته. اون موکلین بعد تبدیل میشن بعضی‌هاش با توجه به عهدی که ما بین مثلا پدر بزرگ یا مادر بزرگ نسل‌های گذشته شما بوده، تبدیل میشه به خادم. دیگه اونجا نمیتونید نامو رو بذارید موکل، اون دیگه خادم میشه. چرا؟ به خاطر اینکه هنوز با شما هیچ عهدی امضا نکرده. عهد رو با کی امضا کرده؟ با پدر بزرگ، مادر بزرگ یا کسی که حالا از او به شما رسیده، مانند بنده کمترین که بالاخره در به اصطلاح رگ و ریشه ما این مطلب بود و منی که اصلا هیچ اعتقادی به این مطالب نداشتم، امروز شما میبینید این مسئله با گوشت و پوست و استخوان من عجین هست. کسی بودم که این مطلب حالا در انشالله در کانال رادیو ماورا داستانهای سرگذشت خودم رو اونجا خواهم گفت که بدونید منی که به هیچ چیز اعتقاد نداشتم، دیگران رو مسخره میکنم، دیوانه مینامیدم دیگران رو، چطور شد و به کجا رسیدم و چه شد. شما عزیزانم اگر خواستید میتونید در کانال اصطلاحاً رادیو ماورا که لینک ارسال داستانش در بالای تصویر مرتبا ظاهر بشه، برای ما در تلگرام داستانهای خودتون رو به صورت صوتی بفرستید. خب پس خادم وراثتی رو متوجه شده دیگه، موجودیتش چه هست. ممکن از جنیان باشه، از پریان باشه، بالاخره خادمی است که قبلا موکل بوده یا باز هم خادم بوده و نسل‌ها رو رد کرده. اما از کجا بفهمیم که این مطلب در زندگی شما موجوده؟ اولین چیزی که برای شما متوجه خواهید شد که این موجودیت در زندگی شما خادم چسبک نیست، خادم و چسبک نیست، این هست که مهمترین مطلب رو برید و انجام بدید: رفع چسبک ماورایی. این یکی از ممیزهای بسیار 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 قدرتمند هست که بنده برای شما و دیگر عزیزان به صورت رایگان این گنج رو قرار دادم و شما در اینترنت هم سرچ بکنید رفع چسبک ماورایی، این برنامه برای شما میاد در کانال رادیو ماورا و میتونید این برنامه رو اجرا بکنید تا اگر موجودیتی همراه خودتون احساس میکنید، این موجودیت برای شما اصطلاحاً اگر بعد این انجام این عمل و موجودیت هنوز بود، مطمئن باشید که دیگه اون چسبک نیست تا حدود 80-90%. باز هم میگم بعضی ها ممکنه سحر قدرتمندی داشته باشه، حتی با وجود رفع چسبک هم اون سحر دست بردار نباشه. خیلی جاها عزیزان چسبک میاد خودش رو به جای چی جا میزنه؟ به جای خادم، به جای موکل شما، به جای Y, Z, X, Y، به جای هر کدوم از اینها ممکنه سالهای سال خودش رو جا بزنه و از انرژی شما تغذیه بکنه. حالا گاه موقعی هم برای اینکه شما شک نکنید در رفتارهای او، به شما چی کار میکنه؟ میاد و یه کاری هایی هم براتون حالا انجام میده، چیزهایی رو به شما القا میکنه و اینها. مطلب دوم، پس اولین این هست که رفع چسبک رو شما انجام بدید و حتی انصراف رو هم میتونید انجام بدید، انصراف از ماورا. این انصراف رو انجام بدید، خادم وراثتی اگر داشته باشید کنسل نمیشه. دومین مطلب رو که اگر بخواید بدونید این چیزی که با شماست خادم وراثتی است یا نه، شما زمانی که عزیزان در رابطه زناشویی یا رابطه های احساسی واقع میشید، معمولاً این که عرض میکنم معمولاً بعضی ها خادم وراثتی دارن، خادمشون متاسفانه در نسل‌های گذشتهشون نیروی تاریکه و ممکنه که در این رابطه
مشکل ایجاد بکنه. ولی معمولا خدام وراثتی، کسانی که به اصطلاح خادم دارن، در رابطه زناشویی احساسیشون براشون مشکل پیش نمی آورد. پس این رو یادتون نره. مطلب بعدی که باید بدونید و بسیار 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 مهمه برای شما عزیزان، این هست که شما به محض ورود مشکل، حالا مشکل در زندگی شما به هر دلیلی، به محض ورود مشکل، مثلا مشکل مالی دارید، مشکل دعوا دارید، با کسی دعوا کردید، کسی شما رو کتک زده، مخصوصاً کسی شما رو کتک زده باشه، به شما توهین کرده باشه، یکی از مطالبی که این خدام وراثتی این رو اصلا ازش نمیگذرن این هست که برای دفاع از حریم شما اون فرد مقابل رو مورد اذیت قرار میدن. مثلا شما شوهر کردید یا زن گرفتید، به هر دلیلی میاد مثلا دعوا میشه اینجا یا اشکالی، دست رو هم بلند میکنه. فرق نداره که شما بانو باشید یا کدبام یا آقا باشید، فرق اصلا نمیکنه. و هر دلیلی اتفاقی میفته، اگر طرف مقابل خادم وراثتی داشته باشه، حداقل ترین کاری که اتفاق بیفته این هست که طرف رو در خواب میره، مثلا یک ضرب شستی در خواب نشون میده یا خودشو به شکل‌های عجیب غریب در میاره که طرف رو اذیت بکنه و حالش رو بگیره. و این یکی از مهمترین چیزهاییست که اگر طرف مقابل شما مثلا داشتید، میدونید که طرف خادم وراثتی داره و به اصطلاح میشود گفت که این رو متوجه میشید. یکی دیگر از چیزهایی که باز در زندگی کسی که خادم وراثتی داشته باشه برای او تقریبا میشود گفت مشهوده، پاسخ به سوالات در رؤیا و یا به صورت القا و تلپاتی در حالت بیداریه. شما وقتی که مثلا یه سوالی در زندگیتون پیش میاد که خیلی خیلی شما رو باعث آزارتون میشه یا سردرگمی براتون ایجاد میکنه، یا مثلا بر فرض مثال نسبتی به یک موضوعی، مثلا یک خانم و آقایی در یه زندگی دارن زندگی میکنن و به اصطلاح میشود گفت یکی نسبت به یکی حالا شک داره یا هرچی، اینجام بهتون بگم این دوستان 100% نیست. اینایی که دارم بهتون میگم هیچ کدوم 100% نیست. ممکنه شما در زندگیتون چسبک وجود داشته باشه، این مطلب رو هم چسبک به نوعهایی برای اینکه زندگی شما رو از هم بپاشه، استرس براتون ایجاد بکنه، دعوا ایجاد بکنه و انرژی، سطح انرژی شما ارتقا پیدا بکنه و اون شما رو بتونه بخوره، این حالت ها ایجاد میشه. ولی معمولاً بالای 80% این اتفاق میفته که به صورت، حالا به هر دلیلی، به صورت رؤیا یا به صورت تلپاتی در بیداری به شما پاسخ اون سوال رو القا بکنه، یا مثلا نهایتا چشمتون رو بستید دارید میخوابید، یکو میبینید یک صحنه رو داره برای شما نشون میده تو ذهنتون، صحنه قشنگ، حتی به اندازه یک فلش باشه و این لحظه برای شما میتونه اون پاسخ سوالتون باشه. پس این رو هم مد نظر نگه دارید. یکی دیگر از مواردی که شما اگر خادم وراثتی داشته باشید و به اصطلاح بخواید بدونید که این اتفاق در زندگی شما میفته، ارتباط گیری از سمت او است معمولا. حالا چجور ارتباط گیری؟ شما یه آدمی هستید مثل بنده که اصلا هیچ در زندگی مثلا نمیدونستم همچین چیزی وجود داره، میخندیدم به دیگران رو مسخره میکردم، میگفتم شما دیوونه توهمی هستید و اینا. روز اولی که اینها ارتباط گرفتن دقیقاً اون حکایت برای شما اتفاق میفته که عرض کردم بعداً داستانش رو برای شما به زودی در کانال رادیو ماوره خواهم گذاشت که بدونید چجوری با من ارتباط گرفتن. با شما هم به همین ترتیب، به همین طرق جابجا کردن وسایلتون یا صدا کردن. اینی که باز عرض میکنم، باز نیاد بگید هر چی صدا کرد خادم وراثتی است. نه عزیزان، 100% نیست. باز هم بالای 70-80 این چیزا که بهتون میگم بالای 70-80% صدق میکنه، ولی ممکنه از 20% 30% در زندگیتون چیزی دیگری باشه. ولی قویاً
به اصطلاح این چیزی که خودتون بتونید درک بکنید همینه. صداتون میکنه به صدای مثلا پدر، به صدای مادر، به صدای خواهر، به صدای برادر. این اتفاقات ممکنه برای شما مرتباً بیفته. مثلا من رو به صدای خواهرم اوایل من رو صدا میکردن و من میرفتم به خواهرم میگفتم شما این منو صدا میکنی، میگفت شما یا وهم گرفتید یا دیوانه شدید، ولی واقعا به همین صورت بود. من رو مرتبا صدا میکنه. شما هم باید همین اتفاق بیفته براتون، یعنی اگر که خادمی داشته باشی. یا مطلب دیگری، یکی از مطالبی که شاید نادرتر باشه، از کسی که به واسطه او مثلا خادم وراثتی شما گرفتید عزیزان، این خادم وراثتی به واسطه اون شخص در رؤیای شما، حالا یا در خواب رؤیای شما، ممکنه برای شما هدیه‌ای بده یا حتی به زبان بیان بکنه، یا حتی خود اون خادم بیاد در رؤیای شما مثلا به شکل پدر بزرگ، مادر بزرگ، اون کسی که ازش اون خادم رسیده به شما بیان بکنه که مثلا من فلان چیز رو مثلا برای شما قرار دادم. این خیلی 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 تقریبا نسبت به بقیه مسائل کمتر پیش میاد. یکی دیگر از اصطلاح اون فاکتورهایی که ممکنه شما اگر خادم وراثتی داشته باشید و حالا در زندگی شما باشه، اتفاقات عجیب غریب در زندگی شماست. حالا اتفاقات عجیب غریب به چه صورت؟ مثلا شما به جز این که نیروی تلپاتی فرد بالا باشه، من با این کاری ندارم چون انسان ها همشون قدرت تلپاتی دارند، ولی مواردی از این دست، مثلا بر فرض مثال شما فردا میخواد کسی بمیره، امشب متوجه میشید. انواعی از خادمین وراثتی هستند که اینها کارشون فقط اخبار هست، موکلین یا خادمین اخباری است بهتر بگم، و اینها در بعضی ها از خادمین وراثتی هستند، یعنی پدر بزرگ طرف این رو داشته و با عهد او تا الان مونده. در زمانی که شما میخواید بخوابید امکان داره که از این مطلب شما رو با خبر بکنه. گرچه عزیزان این رو هم بهتون بگم، برخی مدیوم ها این مطلب رو دارن در زندگیشون و اطلاعات بهشون داده میشه، ناگهان از چیزی خبردار میشن یا قبل از یک سانحه و اتفاق میفهمند و این اتفاقات در زندگی بنده هم خیلی افتاده. از همون زمانی که حالا کودکتر بودم، بچه تر بودم، این اتفاقات میفته، اما خب ما هیچ موقع بهش رسیدگی نمی کردیم. عزیزان دوستان، اینها مهمترین شاخصه هایی هستند که شما اگر خادم وراثتی تو زندگیتون باشه میتونید بفهمید. حالا از راه های دیگه هم میتونید بفهمید، مثلا بر فرض مثال نشستن به اصطلاح چله ها و دوره هایی است که در همین کانال من براتون گذاشتم که بتونید اگر خادم وراثتی باشه او رو کانکت بکنه با شما. و یا این که مثلا پیش بزرگواری برید که واقعا میدونید انسان درستی هست و حرف درست میزنه، که ممکن هست اون نیز به شما اطلاع بده که آیا شما خادم دارید ندارید و به چه صورت هست. اینها باز هم عرض کردم هیچ کدام 100% مطلق نیست. خیلی جاها هست که چسبک در زندگی شما به اصطلاح نقشی رو براتون بازی میکنه که شما تا سال، من دیدم این رو که عرض میکنم، افرادی رو دیدم که در زندگیشون چسبک وجود داشته و این موجود خبیث و این موجودیت فرد سالیان سال بازی داده و به او جوری القا کرده که من بهترین هستم و من حتی از فرشتگان هستم و آخر سر متوجه شده یک انرژی خار تاریک هست و چسبیده به زندگیش. پس این رو هم بدونید، اگر اون رو میدونید این رو هم بدونید. امیدوارم که عزیزان از این برنامه هم آنچه که میبایست رو دونسته باشید و به دردتون بخوره. ضمناً امروز آخرین روز هست که تخفیفات بسته هایی که در کانال بوده و همچنین بسته راه میانبر 1 آخرین روزی هست که این تخفیف اعمال میشه و فعلا عزیزانی که میخوان میتونن تا قبل از ساعت 12 شب برای گرفتن این بسته و تخفیفات دیگر اقدام بکنن. ضمناً عزیزان کانال لایو ماورا رو هم داشته باشید برای پرسش و پاسخ. در اون کانال پرسش و پاسخ خواهیم کرد. کانال رو حمایت بکنید.
متاسفانه این روزها الگوریتم یوتیوب به کانال فارسی زبان شدیداً حساس شده و شما با گذاشتن کامنت انگلیسی و حمایتتون انشالله نگذارید که این کانال بره در قهقرا و حمایت بفرمایید. سپاسگزارم از لطف و بزرگواری شما و اینکه همراهی کردید با ما. تا برنامه آینده، تا لایو دیگر پرسش و پاسخ یا لایو دعا، دادار پایدار یار و یاور شما گرامیان.